ارزش‌های الکی دارن افسردمون میکنن. جانک ولیو ها، مثل جانک فود که میخوریم، غذاهای آشغالی که مثلا واسه سلامتمون خوب نیست، این جانک ولیو ها هم واسه روانمون خوب نیستن. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاس. امروز تو این ویدیو میخوام درباره ارزش‌های الکی، جانک ولیو ها صحبت کنم. جانک ولیو چیه؟ ارزش‌های الکی. آقای یوان هری توی کتاب روابط از دست رفته لاست کانکشن درباره این صحبت میکنه که یک عامل ایجاد یا تشدید افسردگی ارزش‌های الکی هستن، جانک ولیو هستن. مثلا میزنه تجربه خودش با جانک فود و میگه غذا آشغالی میگه زیاد میخوردم و میگه که ما حواسمون هست که اون غذاهای آشغال واسمون خوب نیستن، ممکنه کم یا زیاد بخوریم ولی میدونیم جانک فودن. درباره ارزش‌های الکی هم باید همینطوری فکر کنیم. باید بدونیم که اینا هم واسه روح و روانمون خوب نیستن، مثل غذا آشغالی. ولی ارزش الکی یعنی چی؟ یوان هری میگه که ما دو جور انگیزه داریم، انگیزه های درونی، انگیزه های بیرونی. intrinsic motivations، extrinsic motivations. درونی اونه که مثلا من شام درست میکنم هر شب، منتها انگیزه درونی دارم، یعنی اصلا دوست دارم غذا درست کنم، کیف میکنم خودم واسه کسایی که دوستشون دارم غذا درست کنم. منتها یه وقت دیگه هم هست من دارم هر شب غذا درست میکنم ولی به خاطر اینکه کارمه، چون شغلمه، یا غذا درست میکنم به خاطر اینکه بقیه ازم انتظار دارن غذا درست کنم، انگیزه‌ام بیرونیه. یوان هری میگه که مطالعات نشون داده، مطالعاتی که توی کتابم بهشون ارجاع میده، میگه اینا نشون داده که هرچی انگیزه بیرونی، انگیزه خارجی پشت کارهای ما بیشتر باشه، افسرده تر میشیم. یعنی هرچی بیشتر به خاطر پول کار کنیم، بیشتر به خاطر حرف مردم کار کنیم، بیشتر به خاطر این کار کنیم که ازمون خب انتظار دارن، این ما رو افسرده تر میکنه، احتمال افسردگیمون رو میبره بالا. در یک کلام خیلی ساده داره میگه انگیزه های بیرونی واسه ما خوب نیستن، واسه روح و روانمون خوب نیستن. ولی خبر بدی که بهمون میده میدونید چیه؟ اینی که ما داریم غرق میشیم توی انگیزه های بیرونی. اینا از در و دیوار دارن رو سر ما میبارن. چطوری؟ با تبلیغات. این که ما هر طرف سرمون رو میچرخونیم، تبلیغاتی که میبینیم که این کرمه رو اگه بگیری واسه دور چشمت دیگه مسئله حل میشه، این ماشینه رو اگه داشته باشی، این خونه رو اگه بگیری، این مسافرت رو اگه بری دیگه اون مسئله حل میشه، دیگه رفتی مرحله بعد، دیگه خوشحالی، دیگه خوشبختی. اینا همش اون انگیزه های بیرونیه که داره بمباران میکنه زندگی ما رو و کارهای ما داره بر اساس اونها برنامه‌ریزی میشه و انجام میشه. بعد اینا تمومم که نمیشن. اینطوری نیست که مثلا بگه یه لیستی هست، یه فهرستی هست، اینا رو که داشته باشم دیگه مثلا تبلیغات جدیدی برام نمیاد یا تحت تاثیر چیزی قرار نمیگیرم. نه، هر چی داشته باشی بازم یه تبلیغی میاد که اینو نداری ها، اینو داری ولی این کم بوده رو داری، اینو باید درستش کنی، اینجا ناقصی، اینجا ضعف داری، این وسیله رو نداری. هی بیشتر و بیشتر و بیشتر زیر مشت و لگد این انگیزه های بیرونی هستیم، ما زیر مشت و لگد تبلیغات هستیم و مقاومت در برابرشون بسیار کار سختیه. برای همینه که باید تمرین کنیم با حواس جمع مقاومتمون رو در مقابل این انگیزه های بیرونی ببریم بالا، چون اینا باعث افسردگیمون میشن، باعث اضطرابمون میشن. یه راه حلی هم که کتاب میده اصلا حذف تبلیغاته. میگه که توی یک شهری رو مثال میزنه، سائو پائولو رو مثال میزنه که خیلی بیلبورد تبلیغاتی بود توش و اینا، عکساش هم هست میتونین ببینید. بعد گفتش که یه زمانی اینا گفتن که نه ما میخوایم اصلا تبلیغات روی بیلبوردهای شهری رو ممنوع کنیم، تبلیغات تو بیلبوردها رو یا حذف میکنیم یا اینکه روش مثلا آثار هنری و اینها میخوایم نشون بدیم. از 2005 2006 فکر میکنم این رو ممنوع کردن. ظرف یک سال 15000 تا تابلو بیلبورد تبلیغاتی حذف شد از شهر. بعد شهرهای دیگه هم این کارو کردن، شانگهای هم کرد، تو تهران هم یه مدت این کارو کردن. توی گزارش گاردین لینکشو میذارم توی توضیحات ببینید، تهران هم هست توی لیستش. و یه آرتیستی براش این کار واسه توکیو هم کرد. این تابلو نئونیا دیگه مشخصه توکیو، مشخصه تصویری توکیو، اینا رو همه رو برداشت توی پروژه عکاسی، اینا رو توی شیدهای مختلف خاکستری کرده بود. چهره شهر طبیعتاً عوض شده بود. منتها وقتی اندازه‌گیری کردن دیدن که واقعاً مردم راضی‌ترن، مردم خوشحال‌ترن. اثر داشته حذف تبلیغات روی فضای شهری، اثر داشته روی خوشحالی مردم، سلامت روان مردم. این یه قدم خوبیه. یه کار دیگری که بعضی کشورها کردن اینه که تبلیغات رو واسه بچه‌ها ممنوع کردن. گفتن دیگه بچه‌ها رو نباید انقدر در معرض این ارزش‌های الکی جانک ولیو ها بذاریم که مثلا تو کافی نیستی، اینت کمه، اونت کمه، اینو بگیر، اونو بگیر.
نه، سوئد، دانمارک، نروژ، یونان، بریتانیا، اینا هر کدوم تا یه حدی، هر کدوم از یه سنی تبلیغات برای بچه‌ها رو ممنوع کردن. اینو شما تو یوتیوب اگه دارید می‌بینید، تو یوتیوب هم میشه این کارو کرد. میشه مثلا یوتیوب کیدز استفاده کرد که اصلا تبلیغات نداره، یا تنظیماتی کرد که وقتی بچه داره استفاده می‌کنه تبلیغ نبینه، به خاطر اینکه حداقل در اون سن پایین خب آسیب پذیری هم بیشتره، تاثیر گرفتن هم بیشتره. اینطوری میشه یه مقدار محافظت کرد از روح و روان آدمیزا. منتها یه چیز دیگه ای هم میگه آقای یوان هری، اون برای من خیلی جالب بود. اون میگه که خب داره میگیم اینا ارزش‌های الکی ان دیگه، اینا جانک ولیو ها هستن. این یعنی چی؟ یعنی یه سری چیزایی هستن که ارزش‌های واقعی ما، چیزایی هستن که واقعا می‌خوایمشون، ارزش‌های حقیقی ما هستن. درباره اونا حرف بزنیم با هم. یه گروهایی داشته باشیم، تو خانواده صحبت کنیم، با یه سری از دوستامون صحبت کنیم. این گفتگو درباره چیزهایی که برامون مهم هستن، ارزش‌های اساسیمون. این یه چیزیه که حذف شده از زندگی، نداریم. از این جنس گفتگوها ما نداریم. برش گردونیم یا ایجادش کنیم. درباره این چیزهایی که دوست داریم برامون مهم باشن، حداقل درباره اینا با هم حرف بزنیم. بگیم که آره واسه من این چیز مهمه. بعد ببینیم اگه من واقعا در راستای رسیدن به اون ارزشه بخوام کار کنم، زندگیم چه شکلی میشه. الان مثلا ولیوی من فرض کن خیلی پولدار شدنه، نمیخوام این ولیوم باشه. توی گفتگوی عمیقی داریم فرض کن دوستانه صحبت میکنیم، من نمیخوام ولیوم این باشه. واقعا میخوام ولیوم این باشه که من میخوام طولانی مثلا زندگی کنم، میخوام سالم و طولانی زندگی کنم. خب اگر بخوام دنبال یه همچین هدفی باشم، چطوری باید زندگی کنم؟ اینو بیاریم توی گفتگو، درباره این با هم حرف بزنیم. نمیکنیم این کارو، من نمیکنم، نمیکردم تا چند وقت پیش. از این کتاب یاد گرفتم این کارو بکنم. درباره اون چیزی که برام مهمه با بقیه صحبت کنم. اگر واقعا ارزش‌های زندگیمون یه چیزای دیگریه و دوست داریم به سمت اونا باشه هدف گذاریمون، حرکت کردن اون کارمون، باید یه فضایی درست کنیم تو زندگیمون، چون تو زندگیمون این فضاها نیست واقعا. یه فضایی درست کنیم که تو اون فضا درباره این چیزا با هم حرف بزنیم، با خواهر برادرمون حرف بزنیم، با پدر مادرمون، با خانوادهمون، با شریک زندگیمون، با دوستامون، فضایی باشه درباره این ارزش‌های واقعیمون حرف بزنیم. این کمکمون میکنه که از ارزش‌های الکی هم دورتر بشیم، از این جانک ولیوها که میدونیم واقعا برای سلامت روانمون خوب نیست، دورتر بشیم. چطور؟ ما انقدر اجازه میدیم به تبلیغات که ما رو با اونا بمباران کنن. یه خورده هم به خودمون به ارزش‌های واقعیمون فرصت بدیم که اونا هم بتونن بیان یه خورده رومون اثر بگذارن. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس. اینجا این نکته رو گفتم که از کتاب روابط از دست رفته یوان هری یاد گرفته بودم. امیدوارم که به درد شما هم خورده باشه. اینجا درباره چیزایی که این طرف و اون طرف میخونم و یاد میگیرم صحبت میکنم. شما هم اگر احساس کردید این 7-8 دقیقه چیزی یاد گرفتید و دوست دارید که ما این کارو تکرار کنیم، حتما سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید.